سلام، به یوتیوب چینل یارم میدیا خوش آمدید به یکی دیگر از ویدیوهای تکنیکی ما. امروز میپردازیم به یک ویدیویی که شما چطور میتونین سپید اینترنتتان چک بکنین و او را به طور دوامدار شما به تسکبار خود داشته باشین. از طریق بعض اپلیکیشن هایی هست که شما فقط به یک بار میتونین fast.com هست، بعضی وبسایت ها هست فقط برای یک بار میتونین امو اینترنتتان سپیدش ببینین. ولی اگر میخواین که دوامدار شما اپلود و دانلود دیتایتان در تسکبار مشاهده کنین و این ضروری هم هست، چون اکثر دوستان وقتی میبینن اینترنتشان کار نمیکنه متوجه نمیشن که علت چی است یا چی رقم. ولی وقتی در تسکبار دیتایتان یا اپلود یا دانلود از او را مشاهده بکنین شما به این نتیجه میرسین که اینترنتتان کار میکنه یا نمیکنه. خب زیاد پرحرفی نمی کنیم، میریم به طرف ویدیو. در تسکبار استارت بتن را کلیک میکنیم و میایم در اینجا تاسک منیجر خود باز میکنیم. تاسک منیجر جایی است که شما اونجا میتونین پروسس هایی که در کامپیوترتان جریان داره را ببینین، پرفورمنس یا عمل کردش را ببینین، اپ هیستوری، استارت اپ و غیره. ما فقط میبینیم پرفورمنس سی پی یو خود، میموری خود، درایو خود، چون درایو های ما SSD واره میتونیم دیدن. ما میایم با وای فای. اینجا بر ما نشان میده که پرفورمنس وای فای ما یا اپلودش و ریسیو یا دانلودش با چقدر kbps است. کل معلومات چیزی بر ما نشان میده. مگر ما میخوایم که همین معلومات در تسکبار همزمان داشته باشیم، چون وقتی ما تاسک منیجر را کلوز بکنیم ایره ما نمیتونیم ببینیم. خب میایم که چطور میتونیم ما در تسکبار خود سپید میتر داشته باشیم. میریم به براوزر خود، از براوزر گوگل را باز میکنیم، در سرچ گوگل نوشته میکنیم نیت سپید مانیتور، انتر میکنیم. به خاطر که ما بهترش پیدا بکنیم میریم از وبسایت softpedia.com، از اونا نیت سپید مانیتور میگیم. در سافتپیدیا چون ما قبلا برش گفته بودیم که ما چی رو میخوایم دانلود بکنیم، پس ما بسیار زود به لینکش میرسیم و کلیک میکنیم بالای دانلود ناو. 64 بیت منتظر میمانیم تا دانلود ما اتومات شروع شود. یک فایل MSI است، دانلود میشه. دانلود ما تکمیل شد. میریم فولدر که دو فایل ما دانلود شده، فایل را انستال میکنیم، رن میگیم. Operating system not supported Windows XP, Windows Server 2003, Windows Vista or Windows 7. نیت سپید مانیتور در سال 2003 بعداً این اپلیکیشن ادامه نداده، اپدیتش نکرده. خیر، ما دیگر را داریم، ایره میتونیم که از طریق همراه سیستم خود سازگار رو بسازیم و کار کنیم. برای اینستالینگ فایل یا MSI فایل کلیک میکنیم، میایم به آپشن پراپرتیز و در اینجا میریم در بخش کامپتیبلیتی. از بخش کامپتیبلیتی میایم امی کامپتیبلیتی مود اکتیو میکنیم، run this program in compatibility mode. دیگه میبینیم که ویندوز های قبلی را اشاره میده، previous version of Windows. همین را فعال میمانیم، اپلای میگیم، اوکی میکنیم. دوباره میایم بروی اینستال کلیک میکنیم، رن میکنیم، اپلیکیشن ما رن میشه. next accepts license agreement, next install, فینیش. پروسه تکمیل شد، فایل ما اینستال شد. کلوز میکنیم فایل خود، این مینیمایز میکنیم و میریم در مای پی سی. در مای پی سی میریم، درایو سی را باز میکنیم،
پروگرام فایلز را باز میکنیم و در اینجا امو نت سپید مانیتور را پیدا میکنیم و فایلش را باز میکنیم. در اینجا ما مخفف از امو NSMC یا نت سپید مانیتور داریم. بلش کلیک میکنیم، اوپن میگیم. Do you want the net speed monitor toolbar on your taskbar? Yes میگیم. اینجا دست اول لنگویج پرسان میکنه که ما دایم انگلیش هم میگیریم و اینجا از پیش ما پرسان میکنه که اینترنت یا وایرلس ادپتر کدام ادپتر شما میگیرین، امرش آشنا میسازین. ما وایرلس ترافیک لاگینگ به خاطر است که یا یک SQLite دیتابیس جور میکنه که شما چی وقت وصل شدین چی وقت نشدین و تمام دیتای از او را در اینی رومینگ فایل برای شما ذخیره میکنه که ما فعلا وزارت نداریم، او را فعال نمیکنیم. سیو میگیم. برای تاسکبار ما امی سیتینگ که میخواستیم ظاهر شد. نشان هم میبینین اپلود در یو و دانلودش هم در دی. برایش چپ کلیک میکنیم، میریم کانفیگر میکنیم. کانفیگریشن از این میبینیم. در کانفیگریشن از این ما جنرال است که میخوایم با چی طریق ببینیم، kbps ببینیم، کیلوبایتس ببینیم، kb ببینیم پر سکند. ما kb پر سکند میگیریم و پریسیشن نورمال میمانیم. turn on monitoring on ایرام تک میمانیم مانیتورینگ کنه. لیاوت میبینیم که کدام فونت ازی باشه، سایز فونت چقدر باشه. کلوز سایز فونتش چقدر باشه. دوستان عزیز ما سایز فونت یک دفعه میبینیم، یک بار اپلای میکنیم. وقتی سایز فونت بسیار کلان میکنیم اینجا یک مشکل پیدا میکنه. همین تاسکبار از اندازه نرمال خود کلانتر میسازه. پس میریم در لیاوت فونت به اندازه میمانیم که قابل دید باشه، فقط قابل دید باشه و در حد نباشه که تاسکبار ما رو بسیار کلان بسازه. این بخش دیتابیس هست. اگر حالا ما بخوایم دیتابیس شان کده میتونیم که در SQLite برای ما بگیره یا هم نمیخوایم نمیتونیم. و ادوانس در اینجا ما میتونیم ریست کنیم کل سیتینگ های خود به دیفالت که نمیکنیم. حالا وقتی ما ایره فعال کردیم ما میتونیم هر زمان خواسته باشیم نت سپید خود چک کنیم و اینجا میتونیم که ما منتلی دیتای خود ببینیم. فعلا دقیق لود نشده چون روز اولش است و وقتی زیاد لود میشه برای ما سیشن میگه که ما در سیشن که داخل شدیم چه قیم بی را یوز کردیم. و مثلا ما تشکر به پایان یک ویدیوی دیگر رسیدیم. شما میتونین هر مشکلی که داشته باشین، مشکلات تکنیکی داشته باشین و میخواین که ما براتون مورا ویدیو بسازیم، مکمل براتون قدم به قدم استپ به استپ او را تشریح بکنیم. شما چگونه میتونین مشکلتان حل بکنین، فقط برای ما کامنت بگذارید. تشکر میکنم.